به نام خدا. سلام، شاهین هستم از کانال گیرافیلم با یه آموزش فتوشاپ دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. اگه کانال منو سابسکرایب نکردید لطف کنید و کانال رو سابسکرایب کنید، آموزش رو دنبال کنید. امروز یه آموزش خفن دارم براتون، میخوام بهتون یاد بدم که چجوری خطوط نونی ایجاد کنید. برای این کار ابتدا از قسمت لایه ها ما یه دونه adjustment brightness contrast انتخاب میکنیم. brightness رو روی آخرین قسمت یعنی منفی 150 و کنتراست رو روی 100 قرار میدیم به این صورت که ملاحظه میکنید. بعد از اون یه دونه لایه جدید ایجاد میکنم، توی بلندینگ آپشن میرم و توی قسمت آتور گلو تیکشو فعال میکنم و مودش رو روی حالت لاینر دوج میذارم و اوپاسیتی 100. رنگش رو هم به این صورت، اسپریدش روی 0 و سایزش رو هم روی 15 قرار میدم و اوکی میکنم. بعد از اون میام با ابزار پن، البته با ابزار براش هم شما میتونید این کار رو بکنید، ولی خب پن خیلی تمیزتر در میاد. به عنوان مثال اگه بخوام از براش استفاده کنم، با رنگ سفید اینجا کلیک میکنم، کلید شیفت رو نگه میدارم و به این صورت مجددا اینجا کلیک. خب ولی برای دایره های یکم سخته کار. برای این کار میام از ابزار پن و به این صورت شروع میکنم که اینا رو سلکت کردم. بعد رایت کلیک میکنم روی خطای انتخابیمو، استروک پد رو میزنم، تول روی براش باشه و اوکی میکنم. و برای که این پد رو بین بره رایت کلیک میکنم و دیلیت پد رو میزنم. خب البته خدمت شما عرض کنم که حتما باید اینجا براشتون رو تنظیم کنید، سایزش و هاردنسش رو، هرچی که سایز براشتون بزرگتر باشه این خطوط هم بزرگتر میشه. مجددا برای این قسمت هم دوباره همین کار رو انجام میدم. و رایت کلیک، اسلیپ پد و اوکی، سپس دیلیت. خب چیزی که داریم به این شکل. لباس رو میتونید، اطراف لباس رو میتونید سلکت کنید. هر قسمت که بخواید رو میتونید انتخاب کنید و به حالت نهونی در بیارید. حالا من مجددا یه لایه جدید ایجاد میکنم، میام روی لایه قبلی که ساختم رایت کلیک میکنم و کپی لایر استایل رو میزنم روی لایه جدیدم، پیستش میکنم تا تنظیمات روی این لایه هم اعمال بشه. و بعد از اون توی قسمت آتورگلو میرم و رنگ رو تغییر میدم، هر رنگی که مد نظرتون بود اوکی میکنم. دوباره رایت کلیک، استروک اوکی و این بار رنگمون به این صورت در میاد. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. تا آموزش بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.